در یک جامعه 10,000 نفری یک مجرم وجود دارد که خواب و راحتی و امنیت و آرامش رو از مردم گرفته، وقتی که این یک نفر توبه می کند، من نمیگم می میرد، ما خواهان مردن برادران و خواهرانمون که به خطا رفتن در خطا بمیرن راضی نیستیم. خدا نکنه که فرزندان ما با خطا بمیرن، در حال شیطنت بمیرن. ما دوست داریم که توبه بکنن و حیات پیدا بکنن و با توبه بمیرن. وقتی که توبه میکنه این جامعه 10,000 نفری چقدر نفس راحت میکشه و دعای خیر میکنن برای کسی که سبب هدایت اون شده. ایمان یعنی راحتی، یعنی امنیت، یعنی آرامش. فلیعبدوا رب هذا البیت الذی اطعمهم من جوع و آمنهم من خوف. اگر رب اون بیت ما بپرستیم، بهش ایمان بیاوریم، هم رزق و روزی زیاد می شود و از قحطی نجات پیدا می کنید و هم امنیت حاصل می شود. خداوند تبارک و تعالی گفته منو بپرستید که صاحب این خونم، رزق و روزیتون تأمین و امنیتتون هم تأمین. ایمان ثمرات زیادی دارد. طبق صحیح ترین اقوال و روایات و تواریخ مسلمانان و غیر مسلمانان، زندگی این شخصیت ها سبب افزایش هدایت در مخاطبین و شنوندگان قطعا خواهد شد، چون چنین شخصیت هایی اونقدر با برکتن که با رفتنشون برکات و خیرات و هدایت هایی که نصیبشون شده نمی رود. هرگاه که سیرت اون بزرگواران و زندگی نامه اون بزرگواران را مطالعه بکنیم و به کار بگیریم، هدایت تجدید می شود و هدایت توسعه پیدا می کند و هدایت افزایش پیدا می کند و هدایت رشد می کند در جامعه. متاسفانه ما سیرت و زندگی نامه خیلی از افرادی که نه تنها برای هدایت ما کارساز نیستن، برای رشد معنوی جامعه ما کارساز نیستن، بلکه مضر هستن، بلکه منفی هستن، متاسفانه سیرتشون و زندگی نامشون کاملا، حالا چه فوتبالیست باشن، چه خواننده باشن، چه هنرپیشه باشن، چه ملوک و پادشاهان باشن، ستمکاران باشن، متاسفانه کامل هم مطالعه کردیم، هم میدونیم، هم میشناسیم. اما این شخصیت ها که ضروری است دربارشون بدونیم، چون ایمان ما و تقوای ما و اخلاق ما و دنیا و آخرت ما و سعادت ما مرتبط به اونهاست و زندگی اونها و اطلاع پیدا کردن از احوال و زندگی اونهاست. متاسفانه حالا یا کوتاهی از ماست یا نخواستن خود مردم.